آخرین نوید ترانسفری برای مخلصان لیورپول آن است که باز هم یک بازیگر دیگر در همین تابستان شامل دسته یورگن کلوپ شد و همین پیراهن را پوشید. این هم دومینیک ساباسلای 22 ساله است که او را بر عوض 70 میلیون یورو از RB لیپزیگ خریدند. این هم نرخ است که بر عوض چنین نرخ نبی کیتا از خود RB لیپزیگ 4 سال پیش آمده بود و هیچ کاری نکرد و اخیراً به پول به ورده روان کرده شد. خودی ساباسلای باشد بیشتر از برآمد در صف RB لیپزیگ در صف تیمی RB زالزبورگ برآمد میکرد و در مسیر 7 سالی برآمد خویش در سیستم دستوری ردبول خود را انکشاف داد و از بازیگری نادر بودن و 70 میلیون بودنش برای لیورپول درک داد. این البته دومین حمایتگر است که در تابستان دسته کلوب به دست می‌آورد و تا جای مشکل اساسی موسم‌های قبلی هم حل کرده شد. برای دو نیم حمایتگر لیورپول 110 میلیون یورو مصرف نمود و باید که در موسم قبلی مبارزه‌های خویش را چون هر وقت برای جایزه ها یعنی که ادامه دهد و برای پورتر دسترسی نمودن به معلومات های بیشتر اویدی ترانسفری دومینیک ساباسلای 22 ساله شما می توانید پگاه در برنامه ترانسفر در عمل معلومات های بیشتری را دسترس نمایید.